از هر گوشه موضع گلدره باد گلبز بهاری به مشامها بوی عطرآگین گل را میرساند و بلبل نغمه پرداز سرود نوروزی را در شاخ گل زمزمه میکرد. باز از کوهسار سرود آبشار و صفای چشمسار به گوش می رسید. این صدای ریز ریز گنج نوروزی به مردم این دیار مژده از روز نو می رساند. ساکنان ناحیه درواز چند روز قبل از تجلیل عید همانو که صبح دمید مردم خانه ها را از گرد و غبار تازه نموده به این وسیله سیاهی را بیرون کرده به منزل یا خانه سفیدی وارد می نمایند. این عنعنه نوروزی دودروغ نام دارد. در 3 روز نوروز کریم خونه رو عمل تازه میکردن و نمو کورپشی و زفتا کنی و خونه را برو خیلی نحسیب تحصیل بخیز و خونه از غزی و زیر بپرا رو بچه جو در نوروزا که ما میگذروندیم راستی خدا پیش از همه گویا که 1 هفته 2 هفته بگوییم خونه در تازه میکردیم. همه را میشستیم میرفتیم تازه میکردیم چیزای شکسته پاره را همه را میرفتیم میشپیم برای که نوروز همش باید نو باشه. همین کاسه و پاسه شکستگی رسیدیم میرفتیم دور میشه پیشوی خونه که نباشه در خونه جاگه شکستگی بچه اینم تری بچه همین ماهی مرد که میدرم و دیگه همه لحلی چنی پنی که شکستگی بون پیم مرا میپرتافتیم خونه را تازه میکردیم همه را ساد میکردیم برای فرزندامو یکو تاخی آبادی پر خانه براله واری یکو اکل لباسی نو اکل سال مای نو کفته همه فرزندا را لباسی نو میکردیم خدمو دیگر مرا تازه میکردیم چی میکردیم او پیشتک در تای پامو پخال میداختیم در تین مدا پخال مخال بدر میکردیم افسری علاو میداییم برای همین گویا که چی بگویم نه انا بهار بدرو من اچه زنده کرم من نوروز دنیا وخشی خرسندی خدا جو پیشوازش میگیری که همه فیض برکت خدا جو بریز اونم نصیب تحصیل بخیز اونم دیگر دنیا را خدا سری پری کنه و تازگی نوروز برای پیشوازگیری همه یعنی مثال خرسندن همه گندشکانی خرسندن آدمانی و همه چیزی که هست برای که زنده کرم دنیا همه طبیعت چاپیگه کرم همین طریق مردم تا شام دستجامانه با هم چیزهای خانه از قبیل کورپای پلاس را تکانیده کاسه و طبقها را میشویند حولی و در خانه ها را رفته سفید میکنند. بعد از پاک کردن شامگاهان به خانه سفیدی وارد میکنند که این مراسم آرد تقسیم کنین وان دارد و با همین آیین نوروز را استقبال میگیرند. نوروز خوش است و روز نوروز خوش است نوروز بهار عالم افروز خوش است اندر بری جویبار با ققره کبک مستی به کنار یار دلسوز خوش است. نوروز مبارک. مبارک هر روزتان نوروز باشه بچه جان. رحمت. از قدیم الایام مردم درواز نوروز رو جشن میگرفتن همچون عید جشن اجدادی. جشن نوروز خاراکتر دینی و مذهبی نداشت و ندارد هیچگاه. فقط فصلی زنده شوی طبیعت بیدار شوی زمین است که مردم و کشت و کار شروع میکنند و این روز را مردم بسیار پزمان بودند انتظاری میکشیدند
در این روز در عرفه این روز خونه ها رو ترمیم میکردن، سفید میکردن، حولی جویبار و یای رو میروفتن، تازه میکردن تا حتی در خونه ها بعد سفید کردن گرد ارد در دیوارها ارد میپوشیدن، مثل ستاره روشنایی میکرد. این رمزی که در خاندان دائما نان و نمک باشد. مثال در نمی خونه من چند دختر دارم در توی کرگی، خوار دارم مرکمو، همه خوجایمو و همه را در طبق آرد، یک خواب نمیرسی یا دو خواب. همه را در طبق آورد، رمز روغه یا مسکه دروش، تخم، بکی به بعد در خونه خوار دختر برسو. همه را میبری، باز پگایی و خوار دختر باز دستار خوب بر خونه تمیه. باید گفت که این مراسم سالهاست که در این منطقه رایج است. روایت است که بغض و کینه‌ای که میان زنان جای داشت در این روز فراموش می شود. در این روز گویا توسط زن میانه رو به همدیگر آرد میفرستند، یکدیگر را میبخشند. از جانب دیگر این مراسم مناسبت خویش و تباری، پیوندی، همسایگری و یار و دوستی را نیز به هم قوی تر می سازد. انا بچه جو ویگای نوروز میشی همه دختری ممی دیه آرد میبورن بای پیر مرادارا بچه جو آرد میبورن، آرد میگرفتن در طبق ها، در بالای طبق یک تخمه میگرفتند، پیر مرادا بای خوار دخترها را میبردن. خوار دخترها آرد میگرفتن. این چی نشانه داشت؟ نشانه که خداوند امی سال تا سال دیگر امی خونندت خرسندی باشه. و نشانه سفیدی آرد، چیزی سفیدی گویا که نشانه دائم تینجی و تنصیحتی و خانه آباد در خاندان همه باشه. اما بچه جو دیگه پگایی میخستیم، اگه خونه حمید گفته نو میکریم، کلچه میکریم، خونه پدر میرفتیم نوروزی گیری که بریم حقمون بگیریم. اما بچه جو میرفتیم یکو سخت میکرد چه تپکی گف خرسندی که میگفتیم میماییم. بچه ها میرفتن در پشته یکو گل میآورن تبریک میکردن، مانی تخمشو میداییم خرسندی میکردیم بچه جو. انا دیگه سری دوغدی خیبار همه پیری جو گلک همه دوغدی خیبار. انا بچه جو بعدیو خوار دختر گفته به همه پیر مراد خونه بابر بچه جو باز نو میگیری و کلچه میگیری و آرزک میگیری و تخم میگیری و بای مثال پدر پیر یک کرتش میگیری، یک جوربش میگیری، یک نیمالکش میگیری گذروندنی میره. ارد سفید رمز بخت و اقبال سفید، سری و پوری و برکت است. با این به یکدیگر آرزو میکنند که تا نوروز دیگر در خاندان آنها برکت، سری و پوری و صلح و امانی حکم فرما باشد. اهل هر خاندان در کوسه و لالی به همسایه ها یار و دوستان آرد میفرستند و بر ضمن این آنها را با فرارسی نوروز شادباش میگویند. صاحب خانه هنگام قبول کردن آرد به جوان دختران هدیه میدهد. آرد که بچه جو آرد امی مثال 6 خوار که میبی و امو 6 کس هم آقابت که در طبق یا در کاس آردی نوروزی که حقی نوروزی و امو خواردکتر آره و خشت باره ای خونت پدرت می آورن، ای خونت برادرات می آورن. ما با در فرزندامون چند دختری که داشتیم 3-4 کس خداش که در طبق ها در روش و روغه و تخم در خونت دخترمون که نوروزی حقی نوروز چه برم میکردیم. انا اونا باز افسری میخستن بچه جو باز دستارخونی نو شرایط که داشتن مثال به همه چشم یک کشتایی در اوناشو خرسنده که نو میمون باز از یک دستارخونشون سخت باز میگرفتن باز خرسنده که نو میرفتن بچه جو. انا نوروز همه نو باید پگایی بر وقت همه امی قشلاق خیلی سال از قشلاق شرگاوت ایشکه و اینلوند از قلق همه میان در چند محله همی قشلاق
دوغدوخی بار میگویم بچه جو ساعتی دیشب علنگای علاوه میزنیم. به سبب چی؟ به سبب سرجهمی که خداوند تا سال گرانت سرجهم باشیم و بالای علاوه میپریم. میگه دوغدوخی بار. فهمی بچه جو؟ دوغدوخی بارم نزنی پشه بهارم نگزی. این معناش چی؟ خداوند درد کسل نیاره، درد کسل رنج گم کنه از وطن. دایم مردم تینج آسوده باشند. ولی علامه پریم به دیگه اما خرسندی میکردن. حالا که آبادی الواری نبود که خداوندی تا دولت آباد بوده تا پریزیدنتی بلسود. نم تری میکردیم بچه اما تازگی آبادی چون منک بپختیم در همطور تقسیم آلی سمنک پذیر ما مردم کم کردیم. انا در کاسا سمنک میشونیم آلی شونده نمزایشیه. خرسندی بچه جو نم تری نوروز همه نو. بعد از آنکه صبح دمید مردم بعد صبحانه به عنعنه دیگر تخم گذرانی شروع می نمایند. مردم دهه به یکدیگر اساساً پسر به پدر یا برادر به برادر تخم هدیه می کنند. اما با پیش میره گذروندنی. اما مرک یا گید زنکا و اما گرا که من که پیرم در می محله آدم گرا هم رفته بخد اما میشه پدم اما پیشی من مرک زنک اما تبریکی نوروزه. انا بچه جو اما هم قدیم الحیام هم طرفم داشتیم. بایم مای کلوتره بایم مای آدم های پیره تخم میگذروندی خرسندی میکری. او نوروز بچه جو یک نوروزی نبو که لاقی نو بپوش تا خونه را ببرا تا دستار خوب. نوروز اگر در یک سال و یک انسانی که تو دماغ سوختگی میبو تو روزی نوروز میگرفتی، کلچه میگرفتی، ارزق میگرفتی، تخم میگرفتی، تو نه میرفتی بخشش طلب میکردی و میگفتی که اگه ببخش که تا خبرشیم خطا کردم من وقت دماغ سوخته بوم من ببخش. او یک تازه خونن او تمامی وجود تا تازه میکردی بچه جون. اینا نارنگر میکنیم فطیر میکنیم میبریم اینا فطیر خطین و شیرجوش میکنیم. نون فطیر میده میکنیم در طبق شیر میریزیم اینا دست قاشق قطی میده میکنیم میدهش میکنیم بعد در طبقه کلان چیزش میکنیم تیارش میکنیم موبین چیز میکنیم یک کوسه چیز روغن در چیش میمونیم موبین طبق ده میمونیم شیرجوش تیار میشه. حاضر نون میبندیم شیرجوش هم تیار میکنیم. دانه میده میکنیم میده شروع میکنیم. دخترها بگیره نونا را میده شروع کنه میده شروع کنه ریزه میده شروع کنه. شیرجوشی با این نام خوراک معروف است در منطقه درواز که بیشتر در فصل بهار با استفاده از روغن و شیر آماده می گردد. شیرجوشی خوراک مجازش گرم بوده در اکثر منطقه های کوهستانی کشور مردم در ایام بهاران قریب هر روز آن را تیار می کنند. ولی به آدمای حاضره رو میگن یا چه خودم نه که اگر این بگوی که در شیر روغن چه خودت خطا میکنی ای باید پیشی همی اوقات همی شیروان شیرجوش
امی کلوب رفتم نه مهمونی خونه دخترم کلوب رفتم بعد قرطو میکنن او قرطوشو رنگی روغن جوشی مو شیر جوشی نه روغن جوشی بعد امی خیل نون میده میکنن قرطو خیلی قرطو ونده چی میکنن رنگی امی شیر جوشی بود نه که اونو دیگر خیلشا میکنن بعد امی روغن داغ میکنن موبن داشت میریزن گرد با گردش میریزن میگه بخری عجایب شروع فورشتم امرو قرطوای کلوبیا فورشتم دیگه اومد در خونه کردم گفتم دخترها بخری بچه ها بخری ای کلوب یاد گرفتم شکرانه های شکرانه علاوه دیگه بدو شیرا را پز اینا ما نانا را میده کریم حال میاریم شو نون در شیر میدوزیم این ورمی خوشقی باباگی رو میکنیم و شیر تگرو میکنیم بعد در طبق میبرداریمش روغن جوشی در یک دیگ بغاز نون و قروتا و در یک نمزه طبق کتا تپش مینش غار که 2 کیلو روغن در دونز بریز 20 کس باشه گردی همه نالتا که در می سر را بخو روغن جوشی نومش شهر نوروز روغن جوشی میکن شیر جوش میکرن شیر جوش میدونی بچه جو نون میخیلین زنک ها شنو نون ها را غوص میخیلین 5-6 زنک جمعشین خور میکرن حالا یک طبق نبو یک نونی گرم ده خور میکرن در طبق شیر میریختند میغوجی اینجاش آستین میکشی سابی میکرن میغوجی نون خور میکرد در شیر بعد بچه شیری باز روغن داغ میکرد اون دروش نیتا چقرچه میکرد بچه جون نیتا گن میکرد دروشک و منجک زنک های ترین منجک میکرند روغن داغ میکرد بچه شیری و امی که میره خرستی روغن با در خونه استانه میشتی نشی جوشی ما تیار شد روغن بیاره تا بریزیمش در موبین شیر جوش ما در روزه هم میشه جوش در بهار بسیار میخوریم سب خودی با مزه آدم بقوت میگیره خودی خوبه روغن بیاره تا بریزیمش جوش ما با مزه گره بیارش نه در موبایل روغن بریزیمی این جزاست کنم انا شو جوشی ما تیار شی از معلومات گردآورده مردمشناسان و مورخان و پژوهش‌های محققان فولکلور برمی‌آید که در جشن نوروز و آیین‌ها و سنت‌های مربوط آن رنگ سفید اهمیتی بیشتر داشته است. مردم تاجیک در گذشته رنگ سفید را همچون رمز پاکی و بیالایشی، صلح و آسایشتگی، آسمان صاف و گشایش کار شماریده در انتخاب غذا و اشیا و لباس و آرایش خانه به آن افضلیت می‌دادند. نیاگان تاجیک کوشش می‌نمودند که هرچی بیشتر این رنگ در ایام نوروز به نظرها رسد. مثلا
هنگام تحویل سال لباسهای سفید به بر می‌کردند. در روی سفره نوروزی شکر، شیر، ماست و خوراک‌های از شیر و برنج تهیه شده می‌گذاشتند. از گوشت جانوران اساساً مرغ و ماهی را روی دسترخوان می‌ماندند که سفید رنگ هستند. در این سفره ایدانه اینچنین سیب و سیر و سنجید هم جایگیر می‌شدند که درونشان سفید می‌باشد. خوش آمدی ته نوروز بر ملک خلقی فیروز. ما انتظار بودیم، دل بیقرار بودیم، در راهی آمدی ته با چشم چار بودیم. خوش آمدی ته نوروز بر ملک خلقی فیروز. در هر کدام خانه خندان خرمانه، گیرند پیشوازت با رقص با ترانه. خوش آمدی ته نوروز بر ملک خلقی فیروز.